دوستای عزیز سلام، خوب هستین؟ امیدوار هستم جور باشین. میخوایم ماشین موتور را براتون چک کنم، موتور کالاشویی را. این به نام تایمر میگه، تایمر. این هم به نام کندکسر است. این است موتور. میخوایم این را چپ راستش چک کنیم. چپ راستش میخوایم چک کنیم. این لاین برق ماست که برق اومده. لاین برق مستقیم میاریم در لاین سیاه میزنیم چون لاین برق ماست. صحیح است؟ این کارش شد خلاص. لاین پارچه دیگه ما که میمونه این آواز میکنیم. این میزنیم در خانه اول موتور. این شد خلاص. لاین سومی رو میاریم در اول خانه کندکسر بند میکنیم. لاین چهارمش میاریم در خانه کندکسر بند میکنیم. دوستای عزیز اینال اینجا لاینا ماندک. این لاین میره در خانه اول چپ راست، در خانه دومش، در خانه سومش. ما از خانه سوم یک لاین میگیریم میاریم در کندکسر و یک لاین از طرف آخر میگیریم میاریم در کندکسر. کار ما شد خلاص. فقط دو لاین میمونه. دو لاین ما کسته به خاطر چیست؟ به خاطر چپ راست است. اینجا بگی به خاطر چپ راست است که چپ راست میکنیم. ما اولی را کوک میکنیم. این را کوک میکنیم قسمی. باز میریم این را برق میزنیم. اینجا بگی خب الان دو لاینی که بدار بر ما چپ راست معلوم کنه ما معلوم میکنیم. اینجا موتور بگی این حال باید راسته بچرخه. با همین سادگی میتونید که ماشین خانه تان ترمیم کنید.